یا رسول الله، یارانت را شهید کردن، دعوتگران دین تو را شهید کردن، گلهای تو را شهید کردن، ولی اونها پیام داشتن. این حافظان قرآن، اونهایی که دعوت دین الله را پیش می بردن، پیام داشتن. پیامش را جبریل امین به پیامبر می رساند. میگه اونها گفتن الا بلغوا عنا قوما، از ما برسانین به قوم ما، خبر ما را به قوم ما برسانین. چی بگوین؟ بأن قد لقینا ربنا، برشان بگوین که ما با پروردگار خود ملاقات کردیم. و رضی عنا و ارضانا، ما با پروردگار خود ملاقات کردیم، الله از ما راضی شد و ما را راضی گردانید. بیان حق از هیچ نترس. هر روز شایعه میشه در این صفحات احمد فیروز کشته، احمد فیروز شهید کردن، ما را از این میترسانه؟ از شهادت در راه الله و انتظار میکشیم کی میآید، کی میآید. از شهادت ترس نکن، از مسیر دعوت نترس، از دعوت نترس، از ملامت کردن دیگران ترس نداشته باش. از این که سر تو سخریه میکنن، به گریه تو حرف میزنن، حرف نداشته باش، نترس. مردم از دیدار خدایشون خوششون نمیآید. شاید تا ساعت 1 شب در اونجا بودن یا برگشتن خانه نماز صبح شدن، در حالی که الله در آسمان اول آمده و صدا میزنه من یدعونی فاستجیب له. کی است که از من بخواد برایش بدهم؟ ولی بنده در مسیر سرگرمی های خودش مصروف.